سلام. سه پیشنهاد سینمایی برای این ایام قرنطینه. هر سه تاش از استودیو جیبلی. استودیو جیبلی رو که حتما میشناسین و احتمالاً فیلم‌های مشهورترشون رو دیدین. مشهورترین اثرشون شهر اشباحه که سال 2001 اسکار بهترین انیمیشن رو برد و خب پونیو و قلعه متحرک حال هم خیلی طرفدار دارن. جیبلی زاده تخیل و سخت‌کوشی دو انیماتور بزرگ بود. ایساو تاکاهاتا و هایائو میازاکی. تاکاهاتا 7 سالی از میازاکی بزرگتر بود و اول او بود که استعداد میازاکی رو کشف کرد. بعد از 20 سال کار برای استودیوهای بزرگ اونقدر بر کمالگرایی و کیفیت در کاراشون اصرار کردن که آخر سر اخراج شدن. همین شد که میازاکی به تاکاهاتا پیشنهاد داد برای پایان دادن به این آوارگی مداوم استودیوی مستقلی تأسیس کنن. اسمش هم گذاشتن جیبلی. میازاکی که عاشق هواپیماهای جنگ جهانی دوم بود، این اسم رو از یک هواپیمای ایتالیایی کاپرونی کا 309 گیبوری قرض گرفته بود. او البته خیال‌های دیگه‌ای در سر داشت. ایتالیایی‌ها خودشون عبارت جیبلی رو از زبان عربی قرض کرده بودن، اسمی که عرب‌های لیبی روی باد داغ صحرا گذاشته بودن. میازاکی از همون روزها دنبال ایجاد تندبادی در دنیای انیمیشن ژاپن بود. بعدها درباره این دو نفر و استودیوشون و اینکه چطور مسیر تاریخ انیمیشن در ژاپن، آمریکا و جهان رو عوض کردن بیشتر گپ میزنیم. فعلا بذاریم بریم سراغ سه پیشنهاد از فیلم‌های کمتر معروف این استودیو. پیشنهاد اول خوک سرخه، یکی از عجیب‌ترین داستان‌های میازاکی و قصه یک خوک سرخ خلبان جنگ جهانی اول که وقتی یکی ازش میپرسه نسبت به قیافه خوک مانندش چه حسی داره، بهش میگه ترجیح میدم خوک باشم تا فاشیست. خوک سرخ در کنار باد برمیخیزد از ضد جنگ ترین فیلم های میازاکیه. مخصوصا سکانس عجیب و غریبی اواسط فیلم هست که مطمئنم غافلگیرتون میکنه، جایی که بالاخره میفهمین تو کله این خوک سرخ چی میگذره و جنگ چطور نگاهش به زندگی رو برای همیشه عوض کرده. بریم سراغ شاهکار بعدی، همین دیروز، Only Yesterday، که یکی از بهترین و در عین حال محجورترین آثار استودیو جیبلیه. به کارگردانی تاکاهاتا و داستان زندگی ملال‌آور و معمولی یک دختر جوان شاغل در توکیو. اگه شما هم یه روز مثل قهرمان فیلم سرتون آوردین بالا، زل زدین توی آینه و دیدین زندگیتون، آلبوم خاطراتتون چیزی نیست جز کلکسیونی از فرصت‌های از دست رفته و سفرهای نرفته و آوازهای نسروده، اگه شما هم یادتون نمیاد آخرین باری که قصد شورش کردین کی بود، حتما این فیلم رو ببینین که داستان زندگی یک نفر نیست، داستان زندگی یک مردمه. خودتون رو برای تماشای انیمیشنی منحصر به فرد آماده کنین که اکشن ترین و هیجان انگیزترین سکانس این فیلم جاییه که اعضای خانواده دور هم جمع شدن تا برای اولین بار توی عمرشون یه آناناس رو قاچ بزنن و بخورن. پیشنهاد بعدی ما به عقیده تریگیریام بهترین انیمیشن تاریخه و به عقیده کوروساوا یکی از 100 فیلم برتر تاریخ سینما. همسایه من توتورو به کارگردانی هایائو میازاکی داستان دو خواهر کوچولوئه که مثل بچگی‌های خود میازاکی در روستایی دوردست با درد دوری از مادر بیمارشون کلنجار میرن. در اوج تنهایی و استیصال این دو خواهر سر و کله توتورو پیدا میشه، خدای خپل و لال جنگل که اونها رو زیر چتر خودش میگیره. این فیلم اولین همکاری میازاکی کارگردان و کازو اوگای طراح بود و وسواس این دو نفر به جایی رسید که سر اینکه رنگ خاک توی انیمیشن شبیه رنگ خاک کدوم منطقه از ژاپن باشه با هم بحث میکردن و کلنجار میرفتن. میازاکی اصرار به استفاده از خاک سرخ کانتو داشت و اوگا طرفدار استفاده از خاک سیاه آکیتا بود. نتیجه این همه وسواس عوضش شد شاهکاری بی‌نقص و سلاحی شکست ناپذیر در برابر غم و غصه و تاریکی. خب این از سه پیشنهاد سریع از کارهای استودیو جیبلی. همین پایین بنویسین دیگه چه جور پیشنهاد سینمایی میخواین، از چه ژانری یا چه دوره‌ای و با چه تمی. فعلا خداحافظ و سال نوتون مبارک.